بریم تستش کنیم. سلام، به چنل من خوش اومدین. امروز اومدم واسهتون یه دونه شیک نوتلا خفن درست کنم که تا به حال هیچ جا ندیدی. تا آخر ویدیو همراه من باش که بریم بترکونیم. برو بریم. بچه‌ها واسه درست کردن شیکمون به نوتلا نیاز داریم، به فندق نیاز داریم و به بستنی و شیر. شیرتون رو با شکر و وانیل و گلاب و سلب میکسش کنین که اینو هیچ جا بهتون نمیگن تا بتونین یه شیکی درست کنین که هیچ جا تا به حال نخورده باشین. بریم که با هم دیگه داشته باشیم. واسه گارنیش کردن لیوانمون یه دونه پالت میخواد. آروم آروم از کنار قشنگ کنج لیوانتون نوتلایی کنین و بیا اینجا. و همین خوشگلی و همین سادگی میتونین توی خونه گارنیشش کنین و بذارین جلوی مهموناتون و حالشو ببرین. خلاصه زیادم سخت نبود، همونطور که دیدین تو ویدیو خیلی راحت و آسون هم هستش. به رسم عادت عالی بود. بفرما. شیک بازی به راهه. چی کم داره؟ یخ. بریم تو کارش. خب بهش اضافه کن. درشو بزن. به در دست کومیکس بزن. بریم تو کارش. میتونی روش هم با موز تعظیم کنی. موز سلیقه ای البته، حالا خودتون میدونید. بریم با هم داشته باشیم. بچین یواش یواش کناره تا کار دراد. حیف نیست این همه زحمت کشیدی بعد عجله کنی کارو خراب کنی.
دیدی موزم هم تازه افتاد. البته فردا سرت بیا. نه از پایان کار. کارو ببین فقط. به به. بریم تستش کنیم. ببین بی‌نظیر شده. مثل اینکه تا اینجای ویدیو همراه هم بودی، ازت کلی تشکر میکنم. میبوسم روی ماه تو. با من همراه باش، زنگوله رو بزن، کانالم رو دنبال کن که قراره بهتون 10 الی 30 مدل آیتم های مختلف، حالا شیک باشه، اسموتی باشه، حالا یا بستنی. میخوام بهت یاد بدم تو خونه هم بستنی درست کنی. زنگوله رو یاد نره. تمام.